بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. برنامه امروز در مورد یکی دیگر از عبادت‌های مهم و اساسی که دین مبین اسلام به اون اهمیت زیادی داده و ما مسلمانان رو تشویق بدان کرده و برای اون اجر و پاداش بسیار عظیمی در نظر گرفته. این عبادت بر الوالدین هست، نیکی به پدر و مادر کردن، خوبی به پدر و مادر کردن. حالا آداب این عبادت چی هستش؟ ما چگونه باید این عبادت عظیم رو رعایت بکنیم و ادب اون چیه؟ آدابش چیه؟ اولا یکی از آداب اساسی و مهم این عبادت اخلاص نیت هست. انسان مؤمن باید خالصانه، نیتش خالصانه برای خداوند باشه. یعنی اینی که خدمت به پدر و مادر کردن، نیکی به پدر و مادر کردن از روی اخلاص و نیت خالصانه باشه، نه اینکه به خاطر چشم داشت به مال دنیا یا اینکه مردم از او تعریف بکنن. نه، اخلاص نیت بسیار مهمه و در هر عبادتی شرط هست. انسان نیتش رو خالصانه برای خداوند قرار میده و به پدر و مادرش خدمت میکنه اون گونه که اونها برای او خدمت گذاری کردن هنگامی که فرزند خردسالی بوده و کوچک بوده. پس هرگز این خدمتی که ما به پدر و مادر میکنیم در مقابل اون خدمت‌هایی که اونها به ما کردن هرگز جوابگو ممکنه نباشه، ولی ما وظیفه داریم که امر الهی رو اطاعت بکنیم. و بالوالدین احسانا، باید به پدر و مادر نیکی کرد، خوبی کرد و اجر اون رو از خداوند ما باید بخواهیم، نه اینکه به خاطر چشم داشت به مال دنیا و این گونه مسائل باشه. میگه پدری خلاصه پیر شد و پسر خدمت میکرد به پدرش. 1 سال 2 سال اینها پدر متوجه شد که پسر انگار دیگه به زور داره این کار انجام میده. بهش گفت که ای پسرم، یعنی آیا کاری که تو برای من انجام میدی از روی رضای خاطر داری انجام میدی یا اینکه با اکراه داری انجام میدی؟ گفت نه، از روی رضای خاطر. گفت نه، یعنی راستشو به من بگو، تو فرزند منی و من میخوام که راستشو به من بگی. گفت که نه، یعنی حقیقتش داره فشار بهم میاد، از روی اکراه دارم انجام میدم. گفت چرا این سوالو کردی؟ گفت که من از تصرفات تو فهمیدم که داری این کار رو از روی اکراه انجام میدی و از روی رضای خاطر انجام نمیدی. ولی وقتی تو کوچک بودی، پدر بهش گفت، ولی وقتی تو کوچک بودی این همه شبها ناآرامی میکردی، گریه میکردی، ولی من با رضای خاطر نسبت به تو توجه میکردم و تو رو نگه میداشتم و از تو نگهداری میکردم. پس ما باید طوری انجام بدیم نیتمون خالصانه برای خداوند باشه که پدر یا مادر هیچ وقت این احساس رو نکنن که خدای ناکرده ما از دست اونها خسته شده ایم. پس اخلاص نیت خیلی مهمه که انسان در این عمل داشته باشه. از دیگر آداب بر والدین دوست داشتن پدر و مادره. ما باید پدر و مادر خود رو دوست بداریم و
طوری اونها رو دوست بداریم که اونها رو بر نفس خود مقدم بداریم، چون حقیقتش اونها بسیار در بزرگ کردن ما و در تربیت ما فداکاری های بسیار کردن و از خودگذشتگی های بسیار انجام دادن که وظیفه ما فرزندان اینه که اونها رو بسیار دوست بداریم و از خودمان هم اونها رو بیشتر دوست بداریم، چون بعد از خداوند سبب وجود ما پدر و مادر بودند. پس اونها مستحق این حب و این دوست داشتن هستند که ما اونها رو اینقدر دوست بداریم. از دیگر آداب عبادت یا آداب بر والدین اطاعت از پدر و مادر است، پیروی کردن از پدر و مادر. ما باید از پدر و مادر اطاعت بکنیم و اطاعتی که در غیر معصیت خداوند باشه، یعنی هر اون چی که رضای خدا در اون باشه ما از اونها اطاعت بکنیم و هر اون چی که اونها از ما خواستن ما اطاعت بکنیم، مادامی که اون چیز در معصیت خداوند نباشه. پس طاعت یا اطاعت کردن و پیروی کردن از پدر و مادر واجب است بر هر انسان مسلمان، واجب بر هر انسان مسلمان، زیرا خداوند امر فرمودند و در قرآن کریم می‌فرمایند و وصینا الانسان بوالدیه، ما وصیت کرده ایم به انسان که به پدر و مادرش خوبی بکنه. و وصینا الانسان بوالدیه. پس وصیت الهی اینه که ما به پدر و مادر خوبی بکنیم، از اونها اطاعت بکنیم. اما در غیر معصیت خداوند، زیرا خداوند در جای دیگر می‌فرماند که و این جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما و صاحبهما فی الدنیا معروفا. این در حالیه که پدر و مادر اگر کافر باشند ما باید اینگونه نسبت به آنها ادب داشته باشیم و احترام و از آنها اطاعت و پیروی بکنیم. ولی خداوند می‌فرماند که اگر آنها تو رو امر کردن که شرک بورزی از آنها اطاعت نکن، ولی در دنیا و امور دنیوی و صاحبهما فی الدنیا معروف، اما در دنیا از آنها با خوبی و با نیکی پیروی بکن و پذیرایی بکن. و در حدیث صحیح ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله می‌فرمایند لا طاعت فی معصیت الله، یا در جای روایت لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، یعنی هیچ انسانی حق نداره که از کسی پیروی بکنه که در اون عمل معصیت الهی باشه و نافرمانی از خداوند باشه. پس مادامی که این عمل و این کاری که ما انجام میدهیم در اون رضای خداوند هست و مخالفت شرعی در اون وجود نداره، ما باید از پدر و مادر اطاعت بکنیم. از دیگر آداب بر والدین تواضع و فروتنی نسبت به پدر و مادر هست. و تواضع یعنی اینکه انسان با اونها با ادب و با خشوع و با تواضع و با فروتنی با اونها برخورد بکنه، تعامل بکنه و هرگز صداشو بالا نیاره، یعنی صداشو در مقابل پدر و مادرش بلند نکنه و هرگز قبل از پدر و مادر داخل یا خارج نشه. اگر همراه شما هستند یعنی این ادب رو باید رعایت بکنی، چون پدر و مادر شما هستن، بزرگتر هستن، قابل احترام هستن، باید به اونها احترام بذاری و اونها رو پیش قدم بکنی و اونها رو جلو کنی و خودت بعد وارد بشی، نه اینکه خودت جلو بری و پدر و مادر به دنبال تو باشن، نه. و هرگز جلو اونها رو نرو و مگر اینکه هدفت این باشه که راه رو برای اونها هموار بکنی یا اگر چیزی هست که مانع رفت آمد اونها میشه از جلوی اونها برداری. و همچنین
در هنگام خوراک خوردن و نوشیدن چیزی باید پدر و مادر را مقدم داشت بر خود و همچنین هنگامی که اونها صحبت میکنن گوش فرادهی و به اونها با نهایت ادب و تواضع و فروتنی گوش بگیری و توجه بکنی و هرگز به اونها هیچ گونه بی احترامی نشه تا اینکه اونها احساس حقارت یا کوچکی نکنند. از دیگر ادب بر والدین نیکی کردن به پدر و مادر. نیکی کردن به پدر و مادر اینه که انسان هر عمل خیری که از دستش ساخته است و میتونه انجام بده و هر احسان و نیکی که میتونه بکنه نسبت به پدر و مادر برای رضای خاطر اونها انجام بده. هر خیری که از دستش ساخته است مادامی که اون عمل معصیت نباشه و همچنین از هر چیزی که باعث اذیت و آزار پدر و مادر میشه باید انسان دوری بکنه. خداوند در قرآن کریم میفرمایند واعبدوا الله، دقت کنید، واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا وبالوالدین احسانا. احسان به پدر و مادر در مرتبه بعد از توحید الهی قرار داره. واعبدوا الله، خداوند را عبادت بکنید، خداوند را بپرستید، ولا تشركوا به شیئا، و هرگز برای خداوند شریک قائل نشید، و بالوالدین احسانا، و به پدر و مادر نیکی کنید. احسان کردن به پدر و مادر. پس احسان کردن به پدر و مادر در مرتبه دوم بعد از توحید قرار گرفته. اول توحید و یکتاپرستی، بعد نیکی کردن به پدر و مادر، خوبی کردن، احسان به پدر و مادر. و این احسان و این خوبی کردن به پدر و مادر هنگامی تأکیدی بیشتری پیدا میکنه که دیگه اونها به سن پیری رسیدند و هنگام ضعف و ناتوانی اونها فرا رسیده. خداوند در قرآن کریم در سوره اسراء میفرمایند و قضى ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. آیات در نهایت بلاغت و در نهایت زیبایی این ادب رفیع و بلند مرتبه که همانا احسان به پدر و مادر هست و خداوند به تصویر میکشه. و قضى ربک، یعنی خداوند، و قضا یعنی حکم کرده، قضا کرده، یعنی امر کرده پروردگارت، الا تعبدوا الا یکی، هرگز غیر از پروردگار یکتا کسی را نپرستید، و بالوالدین احسانا، و به پدر و مادر احسان و نیکی کنید. خصوصا اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما، حالا هرگاه پدر و مادر یکی از اونها یا هر دوی اونها نزد تو به پیری رسیدند، فلا تقل لهما اف، هرگز به اونها کلمه اف نگو. یعنی همین کلمه اف که یک نوع حالت انزجار و تنفر هست، میگه خداوند میفرمایند که نگو به پدر و مادرت. حالا پدر و مادر ممکنه پیر هستن، تقاضاهایی دارن، ای فرزندم بیا این کار رو انجام بده، اون کار رو انجام بده، این کار رو برام بکنه، میگه اف اف. چقدر این اف یعنی کمترین حالت انزجار و تنفر است، کمترین سخن به حساب که میشه انسان بگه. اف هم میگه نگو. ولا تنهرهما، هرگز اونها رو از خود مران.
بدرفتاری نکن. و قل لهما قولا کریما، و به آنها گفتار نیکو بگو. و قل لهما قولا کریما، با گفتار نیکو با آنها برخورد کن. واخفض لهما جناح الذل، میگه رفتارت با آنها خوب باشه. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه، فروتنی کن نسبت به آنها. با رحمت و شفقت و با تواضع و فروتنی. و قل رب ارحمهما، و تو بگو که بارالها پروردگارا به اونها، به پدر و مادرم رحم کن. و قل رب ارحمهما، بگو پروردگارا به پدر و مادرم رحم کن. کما ربیانی صغیرا، اون گونه که اونها هنگامی که من خردسال و کوچک بودم و ناتوان بودم، اونها ما را بزرگ کردند. با فروتنی، با خوبی و خوشی، با اخلاص کامل، با اون نیت خالصانه‌ای که و اون خوشحالی که هر روز می‌دیدن من بزرگتر میشم، اونها مرا بزرگ کردن. پس توی پروردگار به اونها، به پدر و مادر من در این هنگام پیری رحم کن، تا افتاده نشند، تا گرفتار نشند، اونگونه که اونها در کوچکی مرا بزرگ کردند. در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که رغم انفه ثم رغم انفه ثم رغم انفه من ادرک ابویه عند الكبر احدهما او کلیهما ثم لم يدخل الجنه. این کلمه رغم انفه کلمه است که در حالت انسان وقتی که کار یعنی خیلی بزرگی رو میخواد انجام بده ولی ناتوان میشه، نمیتونه انجام بده، میگه بینیش به خاک مالیده بشه. بینیش به خاک مالیده بشه، بینیش به خاک مالیده بشه. کسی که پدر و مادرش رو در پیری دریافت کنه، یکی از اونها یا هر دوی اونها، سپس وارد بهشت نشه. یعنی منظور حدیث چیه؟ اینه که یعنی انسان اگر در کوچیکی، در بزرگسالی پدر و مادر به اونها خدمت بکنه، هنگامی که اونها پیر شده اند و به اونها خدمت بکنی و به اونها اهتمام بورزی، این اهتمام شما و این خدمت شما به پدر و مادر باعث وارد شدن شما به بهشت میشه. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که حالا اگر کسی پدر و مادرش رو در پیری دریابد و سپس وارد بهشت نشه، دیگه این انسان دیگه بینیش به خاک مالیده شده. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که اگر پدر یا مادری رو در حالت پیری یعنی داشتیم و در منزل ما بودند، از اونها نگهداری بکنیم، خدمتشون بکنیم، اونها را به خانه سالمندان نفرستیم هرگز، چون دروازه بهشت پدر و مادر هستند. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.